توی ویدیو امروز اومدم براتون بالای پل، یه جایی که تقریبا خلوته، اومدیم که براتون یه مگنت فیشینگ خفن داشته باشیم. بریم ببینیم که توی رودخونه اینجا چیا پیدا میشه. پولی اولین پرتو من میندازم، ببینیم که چیکار میکنم. خب آماده ای؟ بلند بندام برم. میخوام بلند وای، بلند بندازم. ببین پام دوباره خورد به بعد، ولی فردا سرت قبول دیگه. اوکی. وای پولی، یه چیزی مثلا ندیدم پایین پای رد میشه یا نه. بچا اینجایی که ما اومدیم یه جای تقریبا قدیمیه. اصلا قشنگ معلوم از بغل رودخونه. لجن. همه جا آره لجنه و یه چیزی دقیقاً همین پایینه. شما دارم میارمش. اولین تور رو زدی برادر. آره این چیه؟ ببین لجنه. پوریا دهنت سرویس گفت لجنه آورد. یه چیز اینجوریه بچه. اولین چیزی که ما در آوردیم یه چیز آهنیه که ظاهرش هم اینجوریه. بهش میاد که از این چارچوبای ساختمونی باشه، درسته؟ آره بتون متونا میذارن ساختمون سازی میکنن. دقیقاً بچه، ظاهرش که اونجوریه. خیلی هم سنگینه، یعنی شانسمون خداش خوب بود با اولین پرتاب. بریم که دیگه چیا پیدا میشه. واسه اینا نریزو. آره بابا الان تمیز میشه. عجب پرتابی. به به. فکر کنم دوباره چیز گرفت. مراد بیار بیرون که از اون ور الان شانسی مکی دیگه میاد. بچه‌ها یه دونه از این کایاکا داره از اون سمت میاد. درو. آقا بریم که دیگه اینجا چیا هست. وای چقدر جلبک داره وردی بچه‌ها. والله اینقدر جلبک در نیورده بودم با این رو. میدونی رودخونه‌های برلین بیشتر با این گیاها و اینجور چیزا زندن، یعنی اینا آب زنده نگه می‌دارن. میدونی چرا آبو تمیز می‌کنه؟ نمی‌دونم. اون میره پرتاب بعدی. برو فاصله دارن. یه پرتاب چه داری؟ Let's go! خب بریم که این سری دیگه چی در میاد. یه لحظه سنگین شد. گیر کرده به سنگوشینا شد. امکانش هست به سنگیر کرده باشه. این سفم این پرتاب بوده. فقط پرتاب اولی ما اینجا شانس داشتیم. ما بالاخره بچه اینجا یه چیز در میاریم. خیالتون راحت. امیدی داری؟ نه. باختی. بچه تو الان هیچ امید؟ ای تو اوج ناامیدی یه چیز گرفتم. تو اوج ناامیدی بسی امیدی هست. چیه؟ تو اوج نویدی یه تونه از این بطری ها پیدا کردم. با یه دونه از این بطریه دیگه چی میگم؟ این کنسرو. آفرین بچه، یه دونه کنسرو پیدا کردیم خالیه. با یه دونه از این آهنا با اینا ما لجنای تو پیاده رو جمع میکنیم. نگاه کنید بچه ها، این قایقه رد میشه نه؟ امیدوارم قایقه رد نشه زیر پل باشه. اینو تو کامنت گذاشته بودید، گفته بودید که پیاده رو به گل میکشید. تو برلین اینجوریه که هر چند هفته یه بار یه ماشین مخصوص دارن که میاد اصلا پیاده رو هم میشوره، همین که جارو میزنه. این یک با اولین بارون تمام اینا پاک میشه. اما همیشه بعد از اینکه ویدیوامون تموم میشه تا جایی که میتونیم منطقه رو تمیز میکنیم، چند تا لکه میمونه که اونا یا از طریق شهرداری یا با اولین بارون از بین میرن. تموم شد. خب دیگه زیاد زر زدم، بریم برای پرتو بعدی. خدا کنه که این پاکای خیر رد نشه بچه. بریم ببینیم که چی در بیاد این سری. بچه این آخرین پرتومون این سمته. اینو الان رد شدن. این الان های. هوای لباته. فکر کنم آروان به یه چیز گرفت، ولی به احتمال زیاد سنگ بود بچه. اینجوری که معلومه سنگ بوده و کلی جلبک ملبک. این هوایی که رو آب میزنه واسه مشخص جلبکه، نه که جلبک بینش بازه. آره دیگه بچه، یه چیز گرفت بچه، شاید سنگینه. اوه اوه بلندش کردم داره میاد. جلبک داری؟ نه یه چیز گرفته. بیا ببینم. ببینید چی داره بردم. این چیه؟ چقدر کثیفه. اینم از چیز بعدی که ما اینجا در آوردیم، یه لوله آهن کاملا عجیبه که منم هیچ حدی ندارم که چی میتونه باشه. خود اینو میتونی غیب کنی؟ آره. اگه بتونی غیبش کنی 50 یورو بهت میدم. 50 یورو بهت میدم. آره. اوکی. ببین میدم دستت، یه بار دورت میچرخم و بعد غیب کرده باشه. آماده ای؟ آره. دوربین را کن. تو نباید ببینی هر چجوری غیب میکنم. دارم دوربین. یه ذره دلاشو. 1 2. بچه ما الان اومدیم این برای پول. بریم ببینیم که اینجا چیا پیدا میکنیم. اونجا که فقط دو بار ترسیم چیز میز پیدا کنیم. بوری حواست باشه هر بار تو سرت نخوره. نه اندازی قایق هم نمیاد. نه خدا رو شکر. وای هر چی که رو مگنت بود پاشیده شد تو صورتم. بریم ببینیم که اینجا چی داره. لیتس گا. یه چیز گرفت. چقدر هم بزرگه. خدا. این چوبه. چوبه؟ آره دروغ میگی. به قرآن. آه وصله به جلبک. آره چوبه. وای. چیز دوچرخه. آره. بچه‌ها یه دونه از این ترکه‌های دوچرخه پیدا کردیم، چقدر خفنه. یه تیکه آهن که اینم حالا مربوط میشه به همین ترکه، از اینجا میره بس میشه به لاستیک. یه تیکه چوب که بهش چسبیده بود اینم پیدا کردیم. بزنم بندازم تو. این آبه. ببخشید. خب بچه‌ها پرتو بعدی رو بدیم به پوریا، ببینم چیکار می‌کنم. پوریا برو ببینم چیکار می‌کنم. خیلی وقت هست مگنت فیشینگ نکردی. برو ببینم هنوز دستات گرم یا نه. آره. یا اول فصل نکشی برو.
خدا هنوز جوونه. آ این داکترو تو خیلی دوست دارم. همین الان چی برات گرفتم؟ جدی؟ نه اینو فکر کنم جلبکه. حبابش اونجا داره میاد. حبابو نگاه کن. اون حباب جلبکه. خودت نبودی میگفتی جلبک حباب داره؟ خب بره. اینجا حباب زده. این چرا؟ ببین اگر یه چیز آورده باشی خب که سنگین باشه. من بهت 50 یورو میدم. ولی اگه لجن بود تو بهم 10 یورو بده. قبوله؟ یه شرط دیگه. اگر آهنی چیزی آورده باشی من بهت 500 یورو میدم. ولی اگه لجن باشه تو بهم 600 یورو میدی. نه. چرا؟ تو مگه مطمئن نیستی آهنه؟ درصد تو بیشتره. خب درصد این که لجن باشه بیشتره. قبوله؟ قبوله. بریم. من تو بهت فرصت میدم همون پایین اگه دیدی چیزی نچسبیده سمت راستش هم میتونی بندازی. دهنتو سیر کن. هنوز حرفم تموم نشده داره این کارو میکنه. چه بحث پول کمی نیست. چیکار میکنی؟ دیگه تموم شد رو تو خونه. اگه چیزی گرفتم خب ولی بیارش بالا. بالا. دهنت سیر می. حاجی چی؟ ایران جونت کن بیاد. خب حالا گوش بدید. گوش بدی نه گفتی آهن. نه وایسا گوش بدید. بیار بالا بیار بالا. من بهت گفتم اگه تو آهن گرفتی 500 یورو بهت میدم. ولی اگه لجن گرفتی 600 تو بهم میدی. 100 یورو رد کن بیاد. اگه آدم استرن. من میدونم این چیه. این یه دونه از این پایای میزه درسته؟ مال شرکت ایکیام باشه. این پایینشه. بعد این وصل میشه به میز. درسته؟ آره آره خیلی شیکه. آره دقیقاً. آقا اینم از ظاهرشه خیلی هم جدید و نوئه. چیز خفنیه. خب بچا اینو ما میذاریم این کنار. همه اینا رو میبریم میندازیم توی آشغالی. بریم برای پتا برای پتس گو یا اول پس اون رو تو سرمون نزنه بچا. ببین دوباره همونجا انداختی ها نه؟ اینجا بود الان اونجا انداختم. بری بارو ببینم کف رودخونه رو میتونی برامون بکشی ایران. ببین من چقدر هیجان دارم. آها گرفتی آها. چیزی بیا چی خوب هم داری شور کرد. شور دوباره باش بازی کن حتما میاد. مگه تو هم ما هم میکشیم هرچی بود بود بیا. خب بریم ببینیم که چی داره برده. من میگم شاخ و برگه تو چی میگی؟ دیدی میگه شاخ و برگ. معلومه شاخ و برگ. کوچیک چسبیده باشه. آره دیگه شاخ و برگ. دیگه شاخ و برگ. بچه ها این برگه چسبیده به این لجن ها و این لجن ها چسبیده ما. امیدوارم کسی این پایین نباشه. یه پرتو دیگه من میکنم بعد نمیجه دیگه. قبول هم داره. بریم ببینیم که این سری چی در بیاره بچه ها. این دیگه آخرین پرتومون رو این پله تا الان که چیز خیلی خاص و خفنی در نیاوردیم. بعد از اینجا میریم یه جای خیلی خفن تر. بریم ببینیم که اونجا چه خبره. اونجا خیلی وقتی که من میخوام برم چکش کنم ولی تا الان وقت نکردم. یه چیز گرفتم. آجی لاستیک داره برده. این فرمونه. نه بابا لاستیکه. چقدر ولی خفنه. خیلی باحاله. کاملا آهنیه. آقا شما اگه میتونید حدس بزنید حتما برام توی کامنت‌ها بنویسید. ولی یه چیز خیلی خفن بود که تونستیم اینجا عذاب در بیاریم. بریم سمت یه جای خفن‌تر. Let's go. خب بچه ما اومدیم یه جای خیلی خیلی خفن‌تر. امیدوارم که اینجا کل چیز میزتونیم پیدا کنیم. بچه اینجایی که ما الان هستیم جاییه که معمولا کسایی که میخوان سوار کایاک چه میدونم قایق و از این استنداپ بردا بشن میان اینجا و سوار میشن و بچه که فاصلش تا آب خیلی کمه خیلی راحت سوار میشن. بچه من با استنداپ برد یه ویدیوام تو چند اصلیم گرفتم اونم حتما برید چکش کنید. خلاصه که امیدوارم که کل گوشی و اینجور چیزا در بیاری. ولی امید ندارم. پور تو امید داری؟ به معلش میخوره چیزا خوبی در بیاد. گوشینا رو خارجی‌ها پیدا می‌کنن. آره شانس ما چه شانس داریم. خب بریم ببینیم که دیگه چی‌ها پیدا می‌کنیم. امیدوارم که پر چیز بیز باشه. اوه چه پرتابی چیز گرفتم. چقدرم چیزه. چیه این؟ چیه؟ ببین تنه یه قایق قدیمی است. صدف و اینجور چیزا هم بهش چسبیده. چیز خفنی پیدا کردیم. اصلا باورم نمیشه اینجا بتونیم تنه یه قایق اینجوری پیدا کنیم. بریم برای پرتو بعدی. Let's go. الان انرژی گرفتم پوری. ایوه. برو ببینم پوری چیکار می‌کنه. برو ببین چیکار می‌کنه پوری. وای. دهنت سرویس. خوبه. چی پیدا کردی؟ بهتر از چی؟ من جا خودکار داره برد. وای. یه کوچولو وای. آره بیا بیا اینم هدیه من واسه یه امضا زدم یه کوچولو هنوز می‌نویسه ایول ببر خونه عجب خودکار خفنیه قابلت نره صد یورو چرا ای یه چیز گرفتم دروغ میگی به قرآن گرفتم بازم خودکار وای نه نه این مال ماهیگیریه بچه‌ها این مال ماهیگیریه بچه‌ها صاحب کانال که رفت دستشویی حالا ما ببینیم یه چیزی من گرفتم ببینیم چیه تا صاحبش بیاد یا خدا شبیه نیزه تو تاموجری بود اون شیطونه داشت همیشه دست شیطونه همیشه دیدن اینطوری میگیرن ولی اصل کاری سنگین تر بود فکر نکنم این باشه بریم بندازیم ببینیم بعدی چیه ولی دیگه اگه در نیاد واقعا امیدی ندارم خدا همینجاست خدا رو شکر همین پایینه خدا رو شکر آره ولی اینجوریه آره اگه مثلا ما بالای پل بودیم بعد بشینم دو تا پا فشار بدم یعنی اینجوری اینجوری و اینجوری به سبک ژاپنیای قدیم اوه
چقدر خطری بود این صحنه. وای شانس آوردی بغلتون اومد پایین. ولی نگاه کنید بچه‌ها، نمر گیو اپ. این چاره مجبور شدم چون آروان زیری کرده بود، هر کاری می‌کردیم از بالا در نمی‌اومد. و این بلا توی پاریس دارم در اومد. اولین آروانمو از دست دادم. اگه اون اینجا بود 3 تا آیفون پیدا می‌کردیم. یا بابا این ببینیم که این سری چی پیدا بشه. بچه‌ها این سری من تنها انداختم هممون خیس شدیم. اینجا هم که این چی نیست. از این کشا روی قایقشون بوده بعد افتاده توی آب. مطمئنم بچه ها من پرتو قدید گابا خیسم کردی من هم خیس شدم. آقا تو الان حس میکنم فقط سنگ و بله حسم درست بود بچه ها. متاسفانه فقط یه دونه پیچ قدیمی پیدا کردیم. وای دیگه تنابه به آخرش رسیشتر نرفت. آها بچه ها ببینید که چی در آوردیم. وای دوباره از این بند ها شاید از این بند ها اینجا پیدا میشه. بچه متاسفانه باتری دوربین هم تموم شد و الان مجبوریم که ادامه این ویدیو رو با آیفون بگیریم. قشنگ میتونید کیفیت بین دوربین سونی زد وی 10 با آیفون 13 امتحان کنید. لتس گو برو ببینم چیکار میکنیم. پوریا دست خالی نمیخوام برم، دست پر میخوام برم. چرا بچه یه ساعت سمت راست نشونه گرفت بعد انداخت چپ جریان چی؟ اینو نکن لو. پوریا تا حالا مثلا آدم دیدی رو آب را بره؟ میخوای برات برم؟ برو بیا کامل. نه نه خودش نکن بخورم پایین جور بکه. جهت باد اول اصلا باید دید. باد از این سمت میاد این ور چون آهنها رو میبره اون بر. باد تا خیس تکانی انگشت تو نمیتونی ببینی. من انگشتم یه جایی کردم خیس بود. تو چیکار داری آخه؟ لیتس اوی گو. نه خوبه فکرم یه اون بند زیر پامه. بچه تا الان که فقط سنگ دارم حس میکنم. آره یه چیزی گرفتم رود کم شد پوریا. ببین یه چیز خفنه دیگه. بیا یه دونه آهن بسیار خوشگل با یه فرم و دیزاین زیبا نگاه کن. دیزاینش شبیه سیه ولی این سیه کامل بسته نشده. این دیزاینش دیزاین تیرکمون جومونگ هدمت مال 2700-921 سال قبل از عیسی مسیح جیسوس کریستوس. این بود از ویدیو امروز. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بچه مگنت فیشینگ هم اینجوریه، یعنی آدم یه چیزایی پیدا میکنه که اصلا واقعا حدسشو نمیتونی بزنی که این چیز الان توی آبه. مثل اون خودکاره یا اون کشی که امروز پیدا کردیم. امیدوارم که در کل از این ولاگ خوشتون اومده باشه و بچه از این به بعد یه سبک جدید مگنت فیشینگ هم داریم که به زودی توی چنلمون آپلود میشه و از غواصی هم خیلی خفن تره. خلاصه که عشق منید عشق بگیرید چنل منو حتما سابسکرایب کنید و تا ویدیو دیگه بای بای. چنل زیام حتما سابسکرایب کنید. امروز کلی زحمت کشید تمام این ویدیوها رو گرفت. چنل پوریا حتما سابسکرایب کنید. این پایینه.